بچه‌ها ما امروز دوباره اومدیم سراغ پرایدمون. امروز قراره که پراید قدیمی رو تبدیل به پراید نو جدید بکنیم. لیتس گو. بریم سراغ آقا حسن، صاحب نمایشگاه اینجا. تو این تایم آقا حسن این ماشین ما رو برده معاینه فنی توی آلمان که توف اسمش هستش. چه ایرادایی از یه پراید 30 ساله گرفتن؟ برامون بگو که کم کم بریم سراغش. یکی از ایراداش این بود که چراغای جلو، اوکی، چراغای جلو، این مهشکن زیبای عقبمون، این مهشکن بود. من فکر می‌کردم این چراغ ترمزه ولی مهشکن بود. اینم خرابه که باید به زودی درست بشه. و دیگه چه مشکلاتی داشت؟ رکاب دست چپ پوسیدگی داشت که باید اونو حتما پوسیدگیاشو بگیریم. ترمزا خوب بود، لنتا خوب بود، لاستیکا حتی خوب بود. اما ناگفته نموند ماشین چند سال خب خواب بوده. به هر حال بعد از چند سال ما باید روغنشو عوض کنیم، سرویس انجام بشه. یه دستی بعد به روش بکشیم. بیاید بچه‌ها از سخت‌ترین کار شروع کنیم. از بیرون یه دستی به ماشین بکشیم که این ماشین از بیرون اوکی بشه و خطاتی که این ماشین هم نیاز داره برای معاینه فنی اونم سفارش میدیم. کلاً پروسه معاینه فنی هم توی ویدیو براتون میگیریم. بدون معطلی بریم سراغ تمیزکاریش. اولین کاری که برای تمیزکاریش باید انجام بدیم چیه؟ من که میگم اول از بیرون شروع کنیم. اوکی. ماشینمون باز یه چند تا زیبایی دیگه هم داره جز اینکه خیلی کثیفه. من دارم میبینم زیباییاشو. این اورجینال ولی نیست. حتی فکر میکنم اورجینال هم باشه. جدی؟ آره. فکر نکنم یه جوریه. این فاشنی که اینجا نوشته شاید فیشیون. فقط شناسا کجایی؟ اگه میدونی این جزء ماشین بوده برام بنویسید. ما میخوایم اینا رو الان بکنیم. بهترین روشش و راحت‌ترین روشش فکر میکنم که با این سشواره. یس، گرمشون میکنیم و درشون. بچه‌ها آقا مهدی هم اینجا هستش. آقا مهدی بزن قراره که امروز آقا مهدی هم به ما کمک کنه. آقا مهدی از اون ماشین بازای حرفه‌ایه. بدون معطلی بریم سراغ واسطه پراید. لیتس گو. اول از همه سر کار که میرید بشینید. راحتی خیلی مهمه. گرم الان نه؟ میتونم تست کنم؟ آره. خوبه. چه راحته. دیگه زیاد گرم نکن. اوکی، زیاد نباید باشه وگرنه خراب میشه. تفاوت خودتون ببینید. این رنگ کجا، این رنگ کجا. این رنگ حاصل 30 سال آفتابه. 30 سال آفتاب بهش خورده که امروز قراره که همه اینا رو اوکیش کنیم. واه، یس، چه حس خوبی آدم دست میده. آقا اولین لاین ما تونستیم در بیاریم و بریم سراغ ادامه کندن در چسبا. بچه‌ها می‌خواستم رنگ اصلی فویلی هم که اینجا می‌بینید رو بهتون نشون بدم. نگاه کنید بچه‌ها، رنگ اصلیش دقیقاً اینه. رنگ بنفش خیلی خوشگله و رنگ اصلی ماشین هم اینه. واقعاً تفاوتش خیلی زیاده. قشنگ ماشین رو جلبک برداشته. وقتی برچسبا رو کندیم تازه به عمق فاجعه پی بردیم. کل ماشین جلبک شده بود. و تمام سمت چپ ماشین با کاپوت جلوش تمام شد. ولی قبل از اینکه بریم سراغ سمت راست من می‌خوام اینم در بیارم بچه‌ها. این خیلی تو مخمه. نگاه کن. فکر کنم به یونانی اینجا نوشته اگه اشتباه نکنم ولی خیلی تو مخه. زنم به سشوار نیازه؟ نه. و تمام سمت راست هم که ما بتونیم برچسبا رو در بیاریم دیگه اولین مرحله‌مون تمام میشه. این ماشین سالها داشته خاک می‌خورده و به خاطر همین این برچسبا خیلی بد چسبیده بودن به بدنه و موقع کندنشون باید حواسمون می بود که به رنگ ماشین آسیب نرسونیم. و بالاخره تمام شد. فکر کنم قشنگ 20 دقیقه از تایممون رو گرفت. ولی با اینکه این برچسبا 30 سال روی این ماشین بودن به نظرم خیلی راحت کندن. الان وقت اینه که با تینر بیایم جای این چسبا رو هم تمیز کنیم. بعدش بریم سراغ تمیزکاری از بیرون. شاید باورتون نشه ولی توی آلمان پیدا کردن تینر واقعا کار سختیه، چون اینجا به جای تینر از ابزارهای دیگه استفاده میکنن. خیلی برام عجیب بود بعد از این همه مدت بوی تینر به مشامم خورد. ما الان اینجا یه دونه مواد داریم بچه‌ها. این مواد خیلی جالبه. کلا همه جای ماشین رو جلبک بسته. این جلبک‌ها آب بشن و خیلی راحت بتونیم اینا رو از ماشین و رنگ بدنه جدا کنیم. بریم این مواد رو به ماشین بزنیم، بعد با مسواک و خمیر دندون و خلال دندون و این جور چیزا روی ماشین ذره تمیزش کنیم و بعد بریم بشوریمش. مطمئنم ظاهرش بعد از اینکه ما بشوریمش کلا زمین تا آسمون تغییر میکنه. بریم برای زدن این مواد زیبامون به ماشین. لیتس گو. فقط ببین مطمئنم تمام این جلبک‌ها از بین میرن. مطمئنم. همین الان که آب میاد روی ماشین نگاه کن رنگش تغییر میکنه. یعنی قشنگ معلومه که این خیلی آفتاب سوختگی داشته. بدتر از همه جا نگاه کنید این قسمت پایین سپره و چراغ عقب. یعنی اینجا خیلی داغونه. اینجا رو ما باید بیشتر بزنیم راحت بتونیم تمیزش کنیم. بلا نسبت عقب ماشین رو ان گرفته و انگاری این ماشین کف اقیانوس بوده. فکر کنم اگه 2 سال دیگه بیرون نمی اومد این جلبک‌ها تبدیل به بوته میشدن. خب بچه‌ها مرحله بعدی اینه که الان ما با چند تا برس خب بعد قشنگ اینجوری ماشین رو بسابونیم و ببین چه قشنگ جلبک‌ها دارن پاک میشن. باورم نمیشه واقعا. اصلا همین الان میشه تفاوت رو دید. چقدر این باحاله.
دیگه تمام شد. نصف کاپوت تمیز شد. کار خیلی آسونیه ولی بعدش اینه که کل ماشین رو بعد اینجوری تمیز کنیم. این خیلی زمان بره ولی خب از پسش برمیاریم. لیتس گو. بعد از این همه تلاش و سختیایی که تو این کشور کشیدم، آخر با فرچه ظرفشویی ببینید که به چه روزی افتادم. اصلا یه عمر خواست منو با این فرچه آشنا کنه، اما آخر رسیدیم به نقطه حیاتی ماشین، جایی که واقعا خیلی لذت بخش وقتی تمیزش می‌کنیم. آخه الان ماشین داره میگه الان داره میگه اوه خیلی این قسمت یه چیز رفت تو دهنم، خیلی قسمت حال میده. چقدرم اینجا جلبک بسته. این یارو فکر کنم دیگه مثلا بنزین میزده، بنزینا رو بیرون میریخته، چیزی تو تانک نمیریخته دیگه. قشنگ بریم یه ذره آبم بگیریم ببینیم که چجوری شده. اوکی یه ذره دیگه فکر کنم کار داره. تمام، پراید ما الان تبدیل شد به زانتیو. خب رسیدیم به یکی از خفن‌ترین قسمت‌های ماشین و کثیف‌ترین قسمتش بعد از درب باکش و اونم سپرشه. لیتس گو. این قسمت رو ببینید بچه‌ها، این خیلی لذت بخشه. نگاه کنید. اوه خیلی این حال میده. به به. اینم از قبل و بعد از سپر. نگاه کنید خودتون. اصلا زمین تا آسمون آدم تفاوت رو میبینه. خداییش لذت بخشترینش اینجا بود. قبول دارید؟ واقعا خیلی باحاله. الان رنگش صورتیه، فکر کنم یه پلیش هم بخوره قرمز میشه تازه. آقا بریم وقت از دست ندیم، کلا تمامش کنیم چون که هنوز شستنش و داخل ماشین هم مونده. بشور بساب بشور بساب بشور بساب. واو زمین تا آسمون فرق کرد، شد یه ماشین دیگه. انگار همین الان از شرکت آوردنش بیرون. آدم حال میکنه، خودش حال میکنه. خب بچه‌ها الان ماشین رو آوردیم بیرون که بتونیم با دستگاه کارواشمون یه آبم از بیرون روش بگیریم، ببینیم که چه تغییراتی میکنه این ماشین. و در آخر یه سری از جلبک‌ها رو تصمیم گرفتیم بیرون بشوریم چون ممکن بود گاراژ آقا حسن کثیف بشه. بریم سراغ خوش کردن ماشین، البته با سبک مهران امکی. ما قرار نیست که اینجا لنگ بندازیم، نه، قراره که با این دستگاهات که سرعتش تا 300 کیلومتر در ساعت هم هست بیایم ماشین رو خوش کنیم. لیتس گو. ببین میگن روش مدرن و نوین، نه اینکه آدم لنگ بندازه. شستشوی ماشینم تمام شد، الان نوبت پلیش زدنه. آقا مهدی عزیزم الان داره تست میکنه. آقا مهدی توضیح بده که دقیقاً تستی که میخوای بکنی برای چی است. میخوام تست کنیم ببینیم نیاز به سنباده داره، اگه نداشته باشه که یه دست کامل بهش پلیش میزنیم، اگه داشته باشه که بعد اول همه رو سنباده بزنیم بعد پلیش. امیدوارم که فقط با پلیش اوکی شه، چون که اگه نیاز به سنباده باشه خیلی بیشتر طول میکشه. لیتس گو. و به اینم از بعد از پلیش زدن ما آدم قشنگ داره تفاوتو میبینه و خدا رو شکر دیگه نیاز به سنباده نیست. اگه قرار میشد سنباده بزنیم قشنگ تا فردا صبح اینجا میموندیم. این ماشین یه ذره لک‌های سفید هم داره و این لک‌های سفید بچه‌ها به خاطر رنگ رفتگیه. متاسفانه لک‌های سفیدو دیگه نمیشه با پلیش بردش. اصلا من نظرم اینه که کلا این کارو انجام ندیم، بذاریم این لک‌های سفید بمونه چون که اینا یادگاریه. به هر حال این ماشین 30 سال قدیمیه و من دوست ندارم که قطعات اورجینالش و رنگ اورجینالش رو دست بزنم. ما فقط خریدی که امروز بازسازیش کنیم. البته بچه‌ها من همیشه اینجا سخت ترین کارا با منه چون که من حرفه‌ایم. 12 سال درسشو خوندم تو آکسفورد، میرفتیم پلیش میزدیم، یادش بخیر. واسه همین من از کاپوت شروع میکنم، نه اینکه چون که راحتا، چون که همینجوری زورم میرسه. اینا رو بعد واقعا مثل که بعد پلیش بذارم. آموزشش خیلی آسونه، یه ذره اینجا میزنید مثل سس مایونز میمونه. برای اینکه کارتون حرفه‌ای به نظر برسه اوستا میاد براتون چسب میزنه، در آخرم قرار به ما امتیاز بده. درسته یا نه؟ از 1 تا 20 سس مایونز رو که اینجا هست اینجوری میپاشونیش، اینجوری تمام انگار مثلا روی پیتزاست. بیا همین آسونی. بعد با خود دستگاه رو اینا روشن می‌کنید، یه ذره بالا، آها، حالا راست چپ. دستگاه خوبی نیست، دستگاهمون هنگ کرد. این دستگاه خیلی چرته، خداییش خیلی چرته. ولی رنگ قرمز رو می‌بینید که اومده روی این یعنی اینکه یه لایه از رنگ این برداشته شد. بریم سراغ یه دستگاه حرفه‌ای‌تر و خفن‌تر و با این تست کنیم. این خیلی بهتره.
اولین مرحله ما تمام شد. خیلی ممنون. بریم سراغ مرحله آخر. مرحله دوم نداشت. یه ذره کاپوتو تمیز کنیم. ببینیم که چطوری شده. نمیدونم اصلا کارم خوب بوده یا نه. هیچ نظری ندارم. آقا مهدی از 1 تا 5 چند میدید؟ 3. از 1 تا 20 چی؟ دیگه الان 13 که کمتر از 3. از 1 تا 5 3 خوبه. 20 بیشتر میشه. چند درصد خراب کردم؟ قبول داریم کار تو، ولی این باید سنباده بخوره. کاپوت باید سنباده بخوره. نگفتن اینو، من نمیدونستم. مقصر من نیستم. امتحان کردیم. بازم باحاله، ولی خب اگه شما این کارو انجام میدید الان 100% بهتر میشه دیگه. یه سنباده میزنیم بعد امتحان میکنیم دوباره. اوکی، لیتس گو. بریم براش. قبل از هر کاری آدم باید به فکر شکمش باشه. لیتس گو. بریم یه نهار خوشمزه اینجا بزنیم. ایتالیانو. آقا مهدی زحمت کشید، کاپوت ماشین رو سنباده زد. الان بریم دوباره یه ذره پولیش بزنیم به کاپوت ماشین. بریم این سری کل کاپوت پولیش بزنیم. لیتس گو. کاپوتش بچا خیلی داغون بود و واقعا نیاز به سنباده کشی داشت. بریم برای سنباده زدن. البته سنباده نه، بریم برای پولیشمون. اول اصلا من این ذره پولیش رو اینجا پخش کنم. واقعا بعد از سنباده و پولیشی که زدیم ماشین از اون رو به اون رو شد و تازه ما رو امیدوار کرد و تمام. کاپوت هم تونستیم پولیش بزنیم و اول از همه من از پایین به بالا پولیش زدم، یعنی هر 4 قسمت، اینجا و اینجا. بعدش از راست به چپ ما از اینجا شروع کردیم، اینجا رو زدیم، این بالا هم زدیم. بریم که چجوری شده. امیدوارم که این سری خوب شده باشه. ولی نظر من مثبته. آره بعد از سنباده قشنگ نظرم مثبته، نظرم بهتر شده. الان که کامل تمیز شد مشخص میشه. آقا مهدی نظرتون چیه؟ بچه‌ها من متخصص آوردم. خیلی خوب شد و قبلش خیلی بهتر شد، ولی یه دست دیگه میخواد که براق. چرا هر چند تا دست میزنم بهتر نمیشه؟ خب چون این خیلی سخته. رنگش قدیمی شده. یکم سخت در میاد. سقف و کاپوت معمولا سخت‌ترینه. دقیقاً. برای هر ماشینی اینطوریه. تفاوت نمی‌بینم حقیقتشو بخوای. من گلگلی زدم. من به این نتیجه رسیدم که تا الان نیم کیلو پولیش رو استفاده کردم. هنوزم خوب نشده. اصلا من نکنم بهتره. آقا خدایش نگاه کن. به خدا آقا مهدی داره پولیش میزنه. اصلا یه صدای دیگه داره میده. قشنگ بهتر گرفته. پولیش هم بالاخره تمام شد. البته این قسمت تمام نشده نه فقط راست، ولی واقعا عالی شد. اینا رو چیکار کنیم؟ اول ویدیو هم بهتون گفته بودیم که یکی از مشکلات ماشینم اینه که کفش باید جوش بخوره، چون که پوسیدگی داره. تو ایران معمولا ماشینا زیاد پوسیده نمیشن مگر اینکه تو شمال باشه چون که رطوبت زیاده، ولی توی آلمان پوسیدگی خیلی زیاده چون که هر جای آلمان که بری رطوبت هوا خیلی زیاده و آفتاب خیلی کم. واسه همین من دوستم آوردم، دوستم مایکم اومده، آلمانیه، قراره که مایک بیاد برامون این پایین رو جوش بزنه. وضعیت پایین ماشین رو ببینید، قشنگ انسان انگشت ازش رد میشه. مخصوصا اینجا ماشین رو انگشت کردم. الان واقعا انگشتش کردم. همه اینا بعد اوکی بشه و بعد جوش داده بشه. اینجا رو ببین. اصلا شننگای ترمز بنزین هم این پایینه. یعنی اگه بخوای ترمز پرادو ببری از این پایین بام یه قیچی میزنی تمامش میره. بچا این قسمت هم باید جوشکاری بشه. این قسمت هم همچنین. یه تیکم اینجا. پوسیدگی‌ها رو می‌بینید چه قشنگ پیچ گوشتی میره داخل. اینجا هم همچنین. بریم برای جوشکاریش. اگه این کارم بتونیم امروز انجام بدیم، بعدش شما میریم سراغ پولیش هم تمام کنیم، دیگه بیشتر کار رو انجام بدیم. لیتس گو. تو تایمی که من دنبال خرید میله بودم و داشتن بهم فرو می‌کردن، آقا مهدی صندلی‌ها رو هم باز کرد تا بریم کم کم سراغ داخل ماشین. بچه‌ها ما اومدیم یه ذره آهن هم خریدیم و برگشتیم و حدس بزنید قیمت اینا چقدر شد. همین یه تیکه شد 14 یورو. قیمت این یه تیکه حدس بزنید این چقدر شد بچه‌ها. خیلی جالبه. اگه بهتون بگم شاید باورتون نشه. آقا مهدی حدس شما چیه؟ به نظرت این چقدر قیمتش شد؟ این یکم گرونه. چقدر شد؟ تو اینجا فکر می‌کنم 15 تا 20 یورو. 15 تا شد. دقیقاً. 15 یورو بابت این 1,500,000 میشه. تو ایران به نظر چقدره؟ این یه آلیاژ خاصی داره. آره مثلا این تو ایران که قیمتی نداره. تو ایران من حدسم رو 100,000 تومانه. 100 چون من شنیدم از ایران حتی آهن میفرستن سمت دبی و امارات میان صادر میکنن. حتی بچا قیمت تو آلمان الان میاد دستتون 15 یورو 14 یورو. تو این تایمی هم که ما نبودیم آقا مهدی زحمت کشید و داخل ماشین رو آماده کرده و به به از صندلی
صندلی دیگه نداره ماشین، همین صندلی رو در آورد. باندای اصلی پراید بچه‌ها شبیه 9 نگاه کنید، حداقل 12 وات و حداکثر 25 واته. این باندایی که رو پراید میذارن تو ایران همش فیکه، اوریجینالش اینجاست. یس ماشین لخت شده، قشنگم از اینجا این پایین معلومه. نگاه کنید واسه همینه که معاینه فنی بهش گیر داده، قشنگ این پایین معلومه. حالا اگه ما هم می اومدیم از این پایین جوش میزدیم، این فرشایی که اینجا بود اینا میسوختن، این اصلا خوب نمیشد. این قسمتو ببینید اینجا که دیگه کلا بازه. اون چیزی که ما گرفتیم دقیقاً واسه این قسمته، اینجا بذاریمش و جوش بزنیم چون مقاومتش هم زیاد. دوست من داره ماشین رو جوش میزنه، تعمیرش میکنه و تو این تایم من اومدم اینجا صندلی ماشین آقا مهدی زحمت کشیده در آورده. الان بریم برای تمیزکاریش. برید خودتون ببینید که چقدر اینجا لکه داره، پر از موه و پر از چرک. الان این یه مواد شوینده است، این مواد رو بعد روش بزنیم. بچه‌ها یه مواد شوینده است که این مواد شوینده مخصوص ما الان بعد روی صندلی‌ها بزنیم و بعدش با یه برس میزنیم و یه ذره صندلی‌ها رو تمیز میکنیم و بعد میتونیم خیلی راحت صندلی رو بشوریم. همین آسونی. لیتس گو بریم برای تمیزکاری. یه تشکر ویژه می‌کنیم از آقا حسن و مهدی. و اگه شما هم توی آلمان هستید و قصد خرید و فروش ماشین دارید، حتما به تیم اتومایل سر بزنید و همراه حمل و نقل در سراسر آلمان. بچه‌ها ما همچنان مشغول درست کردن زنگ زدگی و پوسیدگی کف ماشینیم و از اون طرف صندلیام تمیز شدن. حالا تا وقتی که بچه‌ها اینجا دارن تمام میشن بریم صندلی‌ها رو چک کنیم. صندلی‌های پراید ما شدن مثل روز اول. تمیز شدن و من خیلی ازش راضیم، تازه اینجا ما زیر نور خیلی زیادیم. حالت معمولی اگه بخوایم توی ماشین بذاریمش که اصلا یه دونه لکه‌ش هم معلوم نمیشه. الان فقط منتظریم که ماشین جوش زدنش تموم بشه و بعد بیاریمش دوباره اینجا بذاریمش، پولیشش رو تموم کنیم و در حینی که بچه‌ها دارن پولیش میزنن من میخوام از داخل تمیزش کنم. و حرکت بعدی میشه که بریم قطعات جدید ماشین رو روش نصب کنیم و ببریم معاینه فنیشو بگیریم و بعدش هزار تا کار میتونیم باهاش انجام بدیم. تا بچه‌ها دارن پایین ماشین رو جوش میدن ما بریم لامپ عقب ماشین هم عوض کنیم. بچه‌ها این لامپ برای وقتایی که مه زیاده بهش میگن لامپ مه شکن یه جورایی. من فکر می‌کردم چراغ ترمزه ولی بریم اینو عوض کنیم. الانم خیلی کارمون راحت‌تره. بچه‌ها لامپش سالمه، ما دوباره زدیمش جا و این باید چه می‌دونم میوزیش ترکیده باشه. ولی بیاید اینجا رو ببینید، پرادی که تو ایران هستن چراغ مه شکن دارن این پایین. برام حتما توی کامنت‌ها بنویسید. یه جورایی خود پرایده، یه جورایی هم همه چیزش فرق داره. مثلا یه شکل دیگه است. این برای من خیلی جالبه. خب اوکی. بچه‌ها مثل همیشه من اومدم یه قدم کمک کنم به بچه‌ها. ریدم. بچه‌ها ماشین الان از پایین ببینیم. این قسمتی که می‌بینید. بچه‌ها این تیکه آهنایی که ما خریدیم و این دوستمون اومده همه رو اینجا سوار کرده. از بالا جوش خورده، از پایین هم بعد جوشش بزنه. این قسمت هم الان تراشیده. چون که جوش که می‌خوام بزنم اول لایه رنگ روش بعد بیاد بیرون. وگرنه اصلا نمیشه جوش زد روی رنگ. فکر کنم یه نیم ساعت دیگه کار داره. بچه‌ها چراغ جلوشو ببینید. نوشته که کره. اصلا همه چیز کره. راهنماش اوریجینال. زده کره. بچه‌ها سایز رینگش 12 است و لاستیکاش هم 145 در 70. واقعا کوچیکه. اندازه اونجا منه. کمک‌های ماشین رو ببینید. همه چیزش کوچیک و جمع جوره. خیلی گوگلیه. من خیلی باحال حال می‌کنم. خیلی من اینو دوست دارم ماشینا رو. نوش می‌کنم. حالا نگاه کنید. ولی اینقدر وضعیتشون بد بود که مجبور شدیم بقیه کارا رو بسپاریم برای فردا. یه روز جدید فرا رسید. من یه خبر یه ذره بد دارم براتون بچه‌ها. این جوشکار آلمانی که دیروز اومده بود متاسفانه با پراید آشنا نبود، با ماشینای اینجوری اصلا آشنا نبود و نتونست درست حسابی جوشش بزنه و مشکلش این بود که این پراید کفش خیلی نازک بود و خیلی هم پوسیده بود. هر چقدر که میومد جوش میزد اون جوشه آب میشد میافتاد رو زمین. واسه همین نتونست دیشب کارو تموم کنه. ما الان به یه جوشکار نیاز داریم که اون جوشکار واقعا تخصصش رو ماشینای قدیمی باشه، خیلی بهتر بتونه جوش بزنه و امروز هم روز تعطیلیه و پیدا کردن یه همچین جوشکاری حتی برای آقا حسن که صاحب اینجا هستش و کلی تجربه داره خیلی سخته. چه برسه به من. تمام تلاشمون رو کردیم که امروز یه جوشکار بتونه بیاد اینجا. اصلا مبلغش هم برام مهم نبود، فقط بتونیم پراید ما رو جوش بزنه. از پیشرفت بخوایم صحبت کنیم بچه‌ها بیاد خودتون ببینید. جوشکاری ما تا به اینجا پیشرفته. می‌بینید یه تیکه آهن گذاشته، جوشش هم زده. این قسمت الان خوب شده ولی همچنان یه نقطه‌ای هستن که آدم میتونه اون پایین رو ببینه، مخصوصا اینجا دیگه خیلی واضح هستش. اینو معاینه فنی دوباره بهش گیر میده. بعد تو این تایمی که خرید جوشکار جدید بیاد ما گفتیم که بریم با پلیش زدن ماشین ادامه بدیم که امروز حداقل پولیشش تموم بشه. و من می‌خواستم حتی در حین پولیش داخل ماشینم تمیز کنم ولی با این وضعیت نمیشه، چون که اول بعد جوش بخوره، بعد کفی‌ها رو بتونیم ببندیم و بعدش بریم سراغ تمیزکاری داخل. به جز پولیش زدن پس بریم ماشین رو برای پولیش زدن آماده کنیم. خب آقا اول از همه بچه‌ها اینا رو همه رو آقا مهدی به من یاد داده. هر کی دیگه من بیام اینجا شاگردی کنم. یو دیدی از چند ماه دیگه مهران یوتیوب ول میکنه و کلا میره تو کار ماشین. البته مطمئنم بعد یه هفته منو اخراج میکنن. واسه همین فکر کنم سعی نکنم بهتره. ماشین که آماده شد
میتونیم بریم سراغ اصلی کاری. کی میگیره جا تو رو تنم خستگی خنده ها تو. حالشو ببرید. بهترین چسب زندگی و تمام به این قشنگی. چسب دیگه اینجاش باز شد. اومدم تعریف کنم اینجاش باز شد. مقصر من نیستم، جنس چسب اصلا خوب نیست. عروس نمیتونه برقصه، میگه چسبش بده. نمیدونم چرا خودمو دیس کردم، ولی برای این عروسک خیلی خوشحالم. بچه‌ها اینجا چسب زدیم که کثیف نشه. بریم سراغ دستگیرا. بعد تمام ماشین ما الان آماده پلیش زدنه. خب بچه‌ها ما یه مهمون ویژه داریم. علی گیزی از مونیخ اومده. جای پوریا الان اینجا خالیه، ولی پوریا متاسفانه دیروز امروز نتونست بیاد چون که دانشگاه داشت. علی گیزی یه سورپرایز برات دارم. چشاشم بچه‌ها ما کاملا حرفه‌ای به سبک ژاپنی بستیم. فوش گذاشتم. ببین من الان اومدم جایی که ماشین فروشیه. خب آره دیگه بیا بیخیال بیا اینجا. دستتو بده. من نمیخواد دست به دست پسر بدم. من فقط دست به دختر بدم. بابا بیا دیگه زر اضافه نزن. بیا ببین سورپرایز دارم برات. چشاتو بابا نترس. بابا دیگه نمیبینم تو چرا اعتماد به من نداری؟ خب اینجا چرا خم شدی؟ انگار چیکار کنم؟ تو محوطه بسته یه ذره به اینجا. یه ماشین جلوته. اول از همه دست دیگه بزن. شما آقا مهندس هستی دست دیگه. بزن به اینجا. ببین چه ماشینیه. اگه تونستی حدس بزن. بچه عمرن اگه حدس بزنم. تونستی حدس بزنی چه ماشینیه؟ چه میدونم یه دور قنبله اومده بیرون بعد حدس بزنم. حالا وایسا. پدرم حالا وایسا. ماشین میفروختش، مادرم ماشین میفروخت. آماده ای؟ چه میدونم با. چقدر به این چسبیده. وای مجاب که هنوز پراید رو جدی؟ آره؟ نه این زانتیا بوده تو زندگی قبلیش. بابا این توی خونه ما تو ایران قشنگ عین این پاک شده، اسمش هم کیاس. همینو میفروشن. به قورا تو خونه ما تو ایران پاک شده. ببین اورجینال 100 بالا قیمت. نه چطوره؟ بابا ما گفتیم حالا یه بوگاتی چیزی فکرشو می‌کردی؟ نه جدی تو کف آلمان بابا این قیمتش از بوگاتی هم بیشتره. خب این الان صندلی نداره، کجا داری میری؟ برا من سواله. من به هر شان راضی‌ام. ولی فکرشو می‌کردی تو آلمان یه پراید مثلا ببینی؟ واقعا واقعا دمت گرم. بار اولته نه؟ آره بار اول من تو آلمان نیست. نیستش. پوریا گرم. منم اینو هدیه گرفتم. پوریا به داده. پوریا و آقا حسن و آقا مهدی. آجی با پوریا منو کانکت میکنه، من از این کار دارم. پوریا فقط با من اوکی. اینم از سورپرایز علی. ما بریم برای ادامه کار. وقت نداریم. برنامه امروز ما اینه که ما خیلی یهویی تصمیم گرفتیم که سپر ماشین رو رنگ مشکی بزنیم. حالا چرا سپرهای ماشین رو رنگ مشکی بزنیم؟ چون که شبیه پرایدای توی ایران بشه. توی ایران هم رنگ پرایداشون مشکیه. البته اوریجینال پراید این رنگیه، ولی خب این یه موردو اینجام چون که یه ذره زدگی داشت، ما این یه مورد گفتیم کلا مشکیش کنیم که شاید پراید توی ایران باشه. الان من اینجام برچسب زدم قبل از اینکه رنگ بزنیم و معمولا روزنامه میذارن، ولی نیازی نیست. من روش بهتر دارم که راحت‌تر هم هست. الان بریم یه ذره اینجا رو سنباده بزنیم، بعدش بریم برای رنگ‌آمیزیش. لیتس گو. سنباده زدن و بیشتر از رنگ‌آمیزی دوست دارم. اینم از وضعیت دستای من، ولی خدا رو شکر سپرهای ماشین رو هم جلو هم عقب تونستیم سنباده بزنیم و مرحله بعد اینه که سپرها رو بشوریم، بعدش بریم برای رنگ‌آمیزیش. لیتس گو. من الان یه دستگاه باد آوردم، یه دستگاه باد دیگه است، با اون یکی فرق داره. یه ذره بریم نکنید این اثرات سنباده رنگایی که روی سپر ماشین هست رو ببریمش و بعدش با آب میشوریمش. این روش به نظرم خیلی بهتره. بچه‌ها بیشترین سنباده رو من واسه سپر جلو زدم چون که خیلی زدگی داشت و برام مهمتر بود. یه ذره بشوریمش که رنگی هم که روش مونده از بین بره و دیگه آماده رنگ‌آمیزی بشه. سپرها رو اگه قرمز میذاشتیم بهتر میبود یا وقتی که مشکیش میکنیم. همه چیز آماده رنگ‌آمیزیه. الان من فقط باید راهنمای جلو هم بپوشونم و بعدش میتونیم دیگه شروع کنیم. الان کاری که من میکنم اینه که کارتون رو همیشه اینجا میگیرم جوری که بچسبه به برچسب ما. بعد شروع میکنیم به رنگ‌آمیزی کردن، اینجوری که نیاز به روزنامه زدن هم نیست. آقا مهدی هم بچه‌ها به ما گفته که بعد یه دست بزنم برم و بعد برگردم که شوره نکنه. تو این تایمی هم که آقا مهدی داره پلیش میزنه ماشین، من سپر جلو رو رنگ زدم تقریبا تمامه. بعد بذاریم یه ذره خشک بشه، بعد بریم برای لایه دوم و الان میرم سراغ سپر عقب. سپر عقب لایه اولش رو رنگ میزنم، بعدش برمیگردیم سمت سپر جلو و میریم برای لایه دوم و لایه آخری.
ما با سپر جلو و سپر عقب کاملا تمام شدیم. علاوه بر اون آینه‌های سمت راست و چپ آقا حسن زحمت برچسبشو زد که من مشغول سپر بودم و منم رنگ‌آمیزیشو انجام دادم. اینم بهتون بگم که ما این آینه‌ها رو سنبادم زدیم ولی زیاد روش دقت به کار نبردیم. دلیلش هم اینه که ما می‌خوام همچنان این ماشین یه ذره اورجینال بودنشو نگه داره و واسه همین این زهای مشکی اینجا ما حتی قراره که رنگ نکنیم. بفهمیم که اوکی این ماشین 30 سال قدیمیه، قرار نیست نو بشه. تنها هدف ما اینه که این ماشین تبدیل به یه پراید ایرانی بشه، پرایدی که تو ایران تولید میشه. سپر عقبم که بهتون گفتم دیگه تمام شده. ما علاوه بر این که رکابای جلو و عقبم رنگ زدیم، گلگیرام رنگ زدیم. من اون جلو هم فکر کنم بهتون نشون دادم، ولی این عقبم اگه بشینید نگاه کنید قشنگ معلومه که گلگیر اینجا مشکی، اون ورم همچنین خیلی باحال شده. یعنی رکاب از داخل مشکی، گلگیر مشکی، ماشین تمیز شده. الان تنها کاری که من میخوام انجام بدم اینه که این دستگیری که اینجا میبینید رنگ نمیدونم اورجینالش چه رنگی بوده، ولی خب رنگش رفته و اینو میخوام رنگ مشکی بزنم. با 4 تا پیچ هم باز میشه و آقا مهدی هم داره زحمت پولیش رو میزنه. بچه‌ها این قسمت عقب و در راننده تمام شده. آقا مهدی واقعا خسته نباشی، خیلی عالی شده. اصلا خواهش میکنم دم شما گرم. آدم که اینجا وای میسته تفاوت داره میبینه. نه مثلا درب ماشین گلگیر عقب چقدر خوشگل شده. بریم سراغ ادامه کار. امروز باید تمامش کنیم. از بس پیچ قدیمی و زنگ زده اگه زور بزنم پیچ گوشتی میچرخه. حالا این دوتا پیچ اصلا داغونن. از اونجایی که نتونستم بازش کنم پس تصمیم گرفتم از رو رنگش کنم. هیچ مانعی برای مهران MK وجود نداره. دشمنان ببینن. بریم برای آخرین گلگیر این ماشین. و بچا یکی از لذت بخش ترین کارهایی که تو زندگیم تا حالا انجام دادم. یا چقدر باحاله. گلگیر کثیف رنگش رفته اصلا توسی شده از مشکی. تا چند ثانیه دیگه نگاه کنید. یه گلگیر مشکی خوشگل دوست داشتنی به همین آسونی. یکی از واقعا لذت بخشترین کارهایی که تو زندگیم انجام دادم. دیگه کم کم داریم میرسیم به پایان پولیش زدن و من از آقا مهدی خواهش کردم که این سری دیگه صندوق عقبو من پولیش بزنم. دلیلش هم اینه که دلیل اینی هم که آقا مهدی تا الان دستگاه پولیش رو من نمیداد واسه این بود که کاپوتو گند زده بودم و اگه من می‌خواستم کل ماشین پولیش بزنم باشه یه هفته اینجا بودیم. الان بریم برای پولیش صندوق عقب پولیشمون رو اول پخش بکنم، چون اگه اینجوری پخشش نکنید پخش لباساتون میشه و این خیلی بده. خدایش من خیلی اینجا پولیش زدنم یاد گرفتم، خیلی ولی حال میده. آقا لیتس گو، بریم از این ور شروع کنیم. تا الان که من از کار خودم راضیم، ولی بذار ببینیم که آخر سر دیگه چجوری در میاد. بریم ببینیم که چطوری شده. به نظر من که اوکیه، میتونست خیلی بهتر باشه، ولی خب دیگه ما استاد نیستیم. من الان بار فکر کنم سوم چهارم تو زندگیمه که داشتم پولیش میزنم. و اینم از شما و اینم از پراید جدید ما. آقا مهدی دست درد نکنه. بچه‌ها مرد دوست داشتنی. بچه‌ها واقعا خیلی زحمت کشید. کلی عشق بذارید برای آقا مهدی و آقا حسن. اصلا عالیه. این الان خود پرایده، هیچ تفاوتی نداره. ماشین ما از بیرون تمام شد، تونستیم کاملا بازسازیش کنیم. بعد میمونه داخل که داخلش هم اول اصلا ما باید با یه جوشکار هماهنگ کنیم که بتونه بیاد و ماشین رو جوش بزنه که اوکی بشه. بعد بریم کفو ببندیم و بریم سراغ بقیه موارد داخلش. باشه نظر شما چیه؟ به نظر شما این پراید الان دوست داشتنی تر شده یا نه؟ نظراتتون رو حتما برام توی کامنت ها بنویسید.